مکتب استاد، درس‌هایی از پرورشکده سیر انسانی و تحول جوهری. خویش را بشناس، نزد راه قیاس. خودشناسی و خداشناسی با دکترسیدمصطفی آزمایش. سلام و درود به یاران عزیزم. امیدوارم که سلامت و موفق باشید. در گفتارهای پیشین به اینجا رسیدیم که یک محقق امریکایی پروفسور آلن هینک و یک محقق فرانسوی به نام پروفسور ژاک واله، اینها یه مؤسسه‌ای رو در امریکا دایر کردن که به طور کارتزین، به طور عقلانی به مقوله بررسی علمی پدیده اشیاء پرنده غیر زمینی که در جو زمین یا در سطح زمین رؤیت میشن و توسط مردم گزارش میشن، که بررسی این مقوله بپردازه و رفتار این اشیاء پرنده ناشناس رو از خلال گزارش هایی که دریافت میکنه به دست بیاره، یعنی بتونه یه مدل برای این ترسیم بکنه. این در واقع نقطه آغاز یک تحقیقات بسیار بسیار بزرگه در مغرب زمین. به دنبال این ماجرا که ابتدا همچنان که در گفتارهای پیش بیان شد، نقطه آغازش برمیگرده به 1947، یعنی 60 سال پیش، و بعد به کتاب آبی و بعد به کمیسیون کندوم در 1952 و 1954 و بعد تحقیقات بعدی و بعد به وجود اومدن این دفتر و مؤسسه مطالعات راجع به اشیاء پرنده ناشناس توسط این دو دانشمند که بیان کردم. گزارش های بسیار زیادی مورد بررسی قرار گرفت و نتیجه ارائه شده هم در کتاب آبی و هم در کتاب مربوط به کنفرانس کندوم مورد نقد قرار گرفت و نشون داده شد که اشخاصی که نهایتاً زیر اون گزارش نهایی رو امضا کردن بی‌طرف نبودن، یعنی بهشون گفته شده بوده که حتی اگر قانع شدین خودتون، یقین کردین پیش خودتون که این ماجرا واقعیت داره، حقیقت داره، چنینه و چنانه، اما در این کتاب باید یه همچین چیزی بنویسین برخلاف منظیات خودتون به خاطر مصلحت امنیت و آرامش مردم شدن، که بعداً همین رو خود اون نویسندگان کتاب و امضا کنندگان اون گزارش مورد نقد قرار دادن و از توش اومدن بیرون و بعد به فعالیت‌های مستقل خودشون ادامه دادن و این فعالیت‌ها بسیار بسیار گسترده شد تا در 1978. در این سال وقتی موج ظهور اشیاء پرنده ناشناس بسیار بسیار بالا گرفت، یعنی یه حالت در واقع مبارزه طلبی پیدا کرد، یعنی به همون نسبتی که سعی می‌کردن در این مورد سانسور مطلق خبری ایجاد کنند، اینها گویی لج می‌کردن و می‌خواستن گرد این سانسور رو بشکنند و بیشتر و بیشتر و بیشتر ظهور می‌کردن. همین امر
موجب شد که سیاست کلی برخورد با این مقوله عوض بشه و سعی بکنن که تلاش بکنن که از یک جهت دیگه‌ای به این زمینه بپردازن. در 1977 و 1978 ایالات متحده دانشمندان، محققین و به طور کلی وزارت دفاع تصمیم گرفتند که افکار عمومی رو معطوف بکنند به اشیاء پرنده ناشناس و در این زمینه به طور مشخص از آلن هینک و از جدول دعوت کردند که به عنوان کارشناس بیان و در نوشتن یک سناریوی سینمایی نظر بدن برای اینکه یک فیلم خیلی دقیقی در این زمینه توسط هالیوود درست بشه و روانه بازار سینما در جهان بشه که مردم به این مسئله توجه بکنن. و اینها اومدن و نتیجه مجموعه تحقیقات و بررسی هایی رو که کرده بودن رو در اختیار سناریو نویس‌ها قرار دادن و تا آخر فیلم هم به عنوان کارشناس نظارت داشتن در فیلم برداری و حتی آلن هینک خودش در فیلم حضور داشت، اما جدول قبول نکرد که در فیلم حضور داشته باشه. به همین دلیل که از هنرپیشه‌های فرانسوی جای اون رو در فیلم گرفت و بازی میکرد، به جای اون نقش اون رو بازی میکرد. این فیلم بسیار معروفه به نام ملاقات از نوع سوم، یعنی رانکونتر دو ترویزیم تیپ، رانکونتر دو ترویزیم تیپ، ملاقات از نوع سوم، که این بسیار بسیار صدا کرد در زمان خودش و افکار بسیار زیادی رو مشغول و متوجه به خودش کرد و مشغول و متوجه به صحت این فیلم، به صحت این گزارش ها و بررسی ها و این که این مقوله رو دانشمندان و محققین و پژوهشگران جدی گرفتند. علت درست شدن یک چنین فیلمی و به صحنه سینما فرستاده شدن یک چنین فیلمی در اون تاریخ در 1977 اتفاقاتی بود که پیش از اون در گوشه و کنار عالم افتاد که یکی از مهمترین وقایعش واقعی بود که در تهران پیش اومد. یکی از بزرگترین گزارشات سری که در این زمان در زمان خودش به صورت خبری در روزنامه‌های اون زمان اطلاعات کیهان و غیره نوشته شد، اما فقط به صورت یک خبر کوچک، یعنی مشاهده سیر پرنده ناشناس که اون موقع بهش میگفتن بشقاب پرنده. اما اصل گزارش که توسط دستگاه‌های رادار و در واقع کنترل هوای ایران، کنترل آسمان ایران در گزارش روزانه فرودگاه مهرآباد نوشته شده بود، اینها از اون صفحه کنده شده بود و هرگز در ایران انتشار پیدا نکرد. اما همین مؤسسه تحقیقاتی بعداً همون صفحه کنده شده رو در امریکا و بعد در اروپا انتشار داد. یعنی اتفاقی که تو تهران افتاده بود رو مردم ازش همچنان بی اطلاع موندن تا اینکه بعداً در مغرب زمین منتشر شد. واقع تهران از این قرار بود که در حدود 1355 خورشیدی در تهران یه شیء پرنده ناشناسی به صورت ایستگاهی در هوا همینجوری معلق ایستاده بود و نور خیره کننده از خودش ساطع می‌کرد به خود، به طوری که توجه بسیاری از مردم رو به خودش جلب کرد. مردم به پلیس اطلاع دادن و پلیس و آتش نشانی و ژاندارمری و غیره بسیج شدن برای این موضوع. بعد این گزارش به فرودگاه مهرآباد داده شد و
تا با مشاهده راداری ببینن که آیا ابر یا این مثلا یه بالون یا یه چیزی، بعد متوجه شدن که واقعا روی صفحه رادار ظاهر میشه و هیچ هواپیمایی در اون حدود پرواز نمیکنه یا گزارش نداده که در اونجا ما میخوایم پرواز بکنیم و اجازه پرواز در اون ناحیه رو نگرفته. به همین دلیل ماجرا به مقامات عالی‌تر اطلاع داده شد، عالی رتبه‌تر، و به وزارت دفاع اطلاع داده شد، به ستاد بزرگ ارتشداران اون موقع اطلاع داده شد و به خصوص به کارشناسان نظامی امریکایی که اون موقع در ایران و در ارتش اون موقع ایران حضور داشتن. به دنبال این ماجرا این مشاهده حدود 2 ساعت و نیم به طول انجامید. عده بسیار زیادی از مردم تهران این رو مشاهده کردن تا اینکه نهایتاً 2 تا هواپیمای فانتوم چهار اون موقع که جزو زبده ترین هواپیماهای زمان خودشون بودن در اون تاریخ، یعنی 1976، یعنی تقریبا 31 سال پیش، اینها از فرودگاه مهرآباد بلند شدن با اجازه تیراندازی برای تعقیب و ردگیری این شیء نامعلومی که در آسمان تهران به طور ایستگاهی معلق بود تو هوا. خب این فانتوما، این 2 تا هواپیمای شکاری که در هر کدومش 2 تا یه خلبان و یک کمک خلبان بود، یعنی 4 نفر به طرف این حرکت کردن، اوج گرفتن و سقف پرواز هواپیماهای فانتوم 16,000 متره، یعنی اینقدر میتونه اوج بگیره. به طرف این پرواز کردن به همون نسبتی که اینا شروع کردن نزدیک شدن به اون شی، اون شروع کرد به حرکت کردن و حفظ فاصله. فانتومان به دنبالش راه افتادن، یعنی یک تعقیب و گریز هوایی در آسمان تهران شروع شد که بسیاری از مردم تهران اون موقع ناظرش بودند و به خصوص قررش موتورهای بسیار نیرومند این هواپیمای فانتوم توجه مردم رو معطوف به آسمون کرده بود که چه خبره، همه نگاه می‌کردن. اما این شیء پرنده فاصله خودش رو حفظ می‌کرد با اینها، یعنی اونقدر تند و سریع حرکت نمی‌کرد که گم بشه یا از صحنه رادار محو بشه یا از دید چشمی خلبانان دور بشه. انقدر هم کند حرکت نمی‌کرد که اینها بتونن بهش برسن. اینها رو به دنبال خودش می‌کشید و سرعتش رو کم و زیاد می‌کرد. یه حالت تعقیب و گریز حیرت انگیزی رو ایجاد کرده بود تا اینکه 1-2 بار سرعتش رو انقدر کاهش داد که این 2 تا جنگنده فانتوم بتونن بهش برسن و در اون میل 2 میل قرار بگیرن، یعنی در اون میدان تیر جنگنده های فانتوم قرار بگیرن. بلافاصله اینها اطلاع دادن که الان ما میتونیم این رو هدف قرار بدیم و بزنیم. فرمان تیر بهشون ابلاغ شد، دستور داده شد که شما میتونید الان تیراندازی کنید و این رو ساقطش بکنید. این مطالبی که عیناً منتشر شده در غرب، یعنی گزارش‌های خود اون خلبانان که به مرکز داده شده، گزارش مرکز کنترل هوایی مهرآباد و اینها تماماً توسط کارشناسان نظامی امریکا که در ایران بودن اینها جمع آوری شد و بعداً در مغرب زمین انتشار پیدا کرد. شاید بسیاری از ایرانی‌ها هنوز این مطلب رو ندونن که الان دارن میشنون. 2 بار به خلبانان جنگنده شکاری‌های فانتوم اجازه پرتاب موشک‌های سایواندر داده شد به این شیء پرنده.
هر دوبار وقتی که خلبانان دو هواپیما اومدن روی دکمه شلیک فشار بدن، کل دستگاه‌های الکترونیکی فانتوم از کار افتاد. هر دوبار. یعنی دقیقاً مثل این بود که این شیء پرنده داره با اینا بازی میکنه، اینا رو به بازی گرفته، نه این دو تا فانتوم رو و نه اون خلبانان رو، بلکه کل سیستم دفاع هوایی رو. و بعد یک دفعه به سرعت خودش اضافه کرد و دور شد از میدان تیر اینها، بعد از اینکه دستگاه‌های الکترونیکی اونها رو از کار انداخت و وقتی که فاصله گرفت باهاشون دوباره دستگاه‌ها به کار افتادن و اکتیو شدن. همون فرمان تعقیب ادامه داشت. اینا دنبال کردن، نهایتاً این مسیر ورامین رو اتخاذ کرد، به طرف ورامین رفت و در اونجا این خیلی به درازا کشید این تعقیب و گریز، تا اینکه در اونجا یه دفعه یه بخشی، یه قسمتی از این شیء پرنده جدا شد و به طرف زمین حرکت کرد و اومد روی زمین نشست و بعد خود اون شیء پرنده به طور ناگهانی یه سرعت خارق العاده گرفت و در یک آن از مشاهده وسطی چشمی و راداری محو شد. بلافاصله به ژاندارمری اطلاع دادن و ژاندارمری ماموران خودش رو به اون منطقه فرستاد و اون منطقه رو یه پریمتر خاصی گذاشتن، بستنش و اجازه ندادن که کسی بره اونجا و وجب به وجب اونجا رو جستجو کردن و چیزی پیدا نکردن. این ماجرای در اتفاق تهران بود که در 1355-1976 اتفاق افتاد. روزنامه‌های ایران این رو نوشتن، اما نه با این جزئیاتی که من گفتم، بلکه یه خبری که یه شیء پرنده دیده شده، یه خانمی تلفن زده گفته من یه چیزی دیدم، بعد هواپیماها بلند شدن تعقیبش کردن، بعد در حوالی ورامین یه قسمتی از این جدا شد و اومد روی زمین و ژاندارمری رفت اون منطقه رو بست ولی چیزی پیدا نکرد. این کل ماجرایی بود که تو روزنامه‌های ایران نوشتن، اما فرمان تیر و تعقیب و گریز و قفل شدن دستگاه الکترونیکی و این حرفا چیزایی بود که جزء اسرار نظامی اون موقع تلقی می‌شد و بعداً در خارج انتشار پیدا کرد. این نظیر این واقعه تهران که اون روز در صبح اتفاق افتاده بود و این شیء پرنده حرکت میکرد روی فضای تهران و این دو تا فانتوم اونو تعقیب میکردن و صدای قررش موتورهای این فانتوم ها توجه همه مردم رو به آسمون جلب کرده بود، به قدر عظیم و تکون دهنده بود که دیگه قابل انکار نبود. یعنی همه میدیدن، مشاهده کردن، این صحنه رو مشاهده کردن، دیگه روزنامه‌ها نمیتونستن راجع بهش ننویسن. نظر به اینکه اون موقع همسایه شمالی ایران اتحاد جماهیر شوروی بود، خب ممکن بود خیلی این تصور بکنن که این شیء یه دستگاه جاسوسیه که مثلا به طور فوق سری و محرمانه دانشمندان شوروی اینو اختراع کردن و فرستادن به ایران برای اینکه نشون بده که چقدر مثلا پیشرفته هستن و غیره. این فرضیه مطرح بود، اما به زودی نمونه همین واقعه در شوروی هم اتفاق افتاد، در بلژیک هم اتفاق افتاد، در جاهای مختلف اتفاق افتاد و نشون داد که این مقوله زمینی نیست، بلکه داره زمینیان رو به بازی میگیره. نشون میده که اینها قدرت رویارویی با این سیستم پیچیده رو ندارن، کل دستگاه‌های نظامی رو این میتونه از کار بندازه. این یه نمونه بود و یه نمونه دیگه در انگلستان اتفاق افتاد، یعنی در دل شهر، این در تهران در روز اتفاق افتاد، اما در دل شهر یه پایگاه نظامی در یه نقطه در خاک انگلستان
یه دفعه این سربازان کشیش و نگهبان مشاهده کردن که یه شیء نورانی در آسمان پیدا شده و بلافاصله به فرماندهان خودشون و مسئولان خودشون گزارش دادن و بعد این شیء به طرف زمین اومد، بالای هوای پادگان شروع کرد حرکات گهواره‌ای انجام دادن و بعد سرعت گرفتن و توجه همه رو به خودش جلب کردن، به طوری که چند تا ماشین جیپ مسلح به سلاح‌های سنگین تیربار دنبال کردن این رو روی زمین. این حرکت میکرد با یه فاصله کمی نسبت به زمین، با یه سرعت کمی که ماشین بتونه فاصله رو باهاش کم بکنه، کم و زیاد میکرد فاصله رو، و عده زیادی رو به دنبال خودش کشید و اینا نهایتاً نتونستن بهش تیر بزنن یا بهش دسترسی پیدا کنن و دوباره در مانور برگشت اومد روی فضای پادگان، برگشت دوباره اونجا و در یک آن وقتی تمام این نورافکن‌ها و تمام دستگاه‌های برقی روی این قراول رفته بود، یک دفعه کل سیستم برق پادگان به کلی از کار افتاد و خاموشی مطلق در همینجا برقرار شد و بعد این دستگاه رفت. این شیء پرنده یعنی کل سیستم برق رو از کار انداخت و این ماجرا چندین بار اتفاق افتاد. یعنی چندین بار در شهرهای بسیار بزرگ مثل بوستون امریکا، مثل نیویورک، در نقاط مختلف فنومن مشاهده اشیاء پرنده ناشناس با از کار افتادن سیستم برق همراه شد، به طوری که یعنی هر بار یه اتفاق بزرگ همراهش افتاد که توجه رسانه ها رو به خودش جلب کرد که دیگه نمیتونه زیر سانسور قرار بگیره. اینها یه مقدماتی شد برای که نهایتاً مقامات مسئول تصمیم میگیرن که راجع به این داستان یه برنامه بزرگ خبری به صورت یک فیلم سینمایی تهیه بکنن با یه سناریوی بسیار قوی که توسط کارشناسان خبره و نخبه این امر نوشته شده باشه، که ملاقات از نوع سوم نهایتاً فیلمی بود که درست شد که بسیار بسیار فیلم دقیق و مهمیه. یعنی حاصل مجموعه تحقیقاتی که از 1947 تا 1977 صورت گرفته بود در این فیلم خلاصه شده. یعنی در واقع چگونگی، یعنی شکل خارجی این شیء پرنده، کروی بودنش یا عدسی شکل بودنش و بعد سرعت خارق العاده‌ای که پیدا میکنه و بعد در واقع مرئی شدن و نامرئی شدن لحظه‌ای، یعنی در لحظه، یعنی مثل شما تصور بفرمایید مثل مثلا یه چهره یه شخصی رو در تلویزیون، وقتی شما تلویزیون رو روشن میکنید این چهره رو میبینید، وقتی خاموش میکنید دیگه نمیبینید. یعنی مرئی شدن و نامرئی شدنش مثل روشن کردن و خاموش کردن یه تلویزیون باشه، یعنی به این صورت. و موقعی که ظهور پیدا میکنه، یعنی در دایره رصد راداری یا چشمی قرار میگیره، با سرعت خارق العاده قادر به پروازه که تمامی قوانین ناظر بر سرعت در ملأ رو، یعنی در ملأ گازی یا در ملأ مایع رو میشکونه و در این حال هیچ صدایی تولید نمیکنه، یعنی در سکوت مطلق پرواز میکنه، یعنی مثل یه پر، در حالی که هیچ وسیله پرنده‌ای رو ما سراغ نداریم که توسط زمینیان درست شده باشه و موتورش صدا نده موقع پرواز، امکان نداره. و مطالب نظیر این. از جانب دیگه همچنان که گفتم نام این فیلم ملاقات از نوع سومه
این نامگذاری توسط آلن هینک صورت گرفته به خاطر اینکه اون کاتگوریزه کرد مجموعه مطالب مربوط به مشاهده این فنومن. یعنی گفت وقتی که این فنومن دیده میشه، رفتارهای این فنومن رو میشه طبقه بندی کرد. یعنی اول شما مثلا در طول روز میتونید این رو ببینید. در طول روز اسمش رو گذاشت دیسک دیورن. دیسک یعنی حالت دیسکی داره، حالت بشقاب داره، مثل بشقاب. و در طول روز اگر یه شیء مثل بشقاب دیده بشه که یه هنجارهای متفاوت با دستگاه‌های پرنده معمولی داره، این به یک کاتگوری تعلق میگیره. در شب دیگه حال فرمش دیده نمیشه در ابتدا، بلکه نورش دیده میشه، یعنی یه شیء نورانی دیده میشه. این شیء نورانی ابتدا در یه نقطه معینی از فضا، از هوا دیده میشه، بعد با یه سرعت خارق العاده نزدیک میشه به ناظر و در میدان دید ناظر قرار میگیره و در مرحله سوم یه ارتباطی، یعنی یه اثری از این مشاهده، یعنی تا زمانی که به صورت یه نقطه روشن خیره کننده در آسمون دیده میشه، این یه مقوله‌ایه. اما موقعی که نزدیک میشه به ناظر و یه اثری روی ناظر میذاره، این اثرشه، اثری که روی ناظر میذاره بسیار بسیار مقوله مهمیه. چه اثری میتونه بذاره؟ میتونه ناظر رو پارالیزه بکنه، میتونه افکار ناظر رو به هم بریزه، میتونه مثلا شدت تشعشعاتش مثلا آثار جلدی به جا بیاره، مثلا حالت سوختگی یا حالت نورزدگی پیدا بکنه، افکار اون رو متغیر کنه، رو شخصیت اون تغییر و تحول ایجاد بکنه. این میشه ملاقات از نوع سوم. یعنی ملاقات نوع دوم یعنی ملاقات نزدیک، یعنی برخورد نزدیک. ملاقات نوع اول یعنی برخورد از دور، یعنی رصد کردن از راه دور، دیدن وسط آسمون به صورت یک بشقاب در طول روز یا به صورت یک نور خیره کننده در شب. ملاقات نوع دوم، برخورد از نوع دوم یعنی اینکه از نزدیک، از فاصله نزدیک مشاهدهش بکنه که یا روی زمین نشسته یا در بین زمین و هوا معلقه و نسبتا نزدیکه، به طوری که میتونه تمام شکل و هنجارش رو ناظر مورد نظر قرار بده. و ملاقات از نوع سوم اثریه که این ملاقات روی ناظر میذاره، یعنی اثر فیزیکی از خودش به جا میذاره. اینو بهش این کاتگوریزه کردن و طبقه بندی کردن این رفتارهای شیء پرنده ناشناس موقعی که در میدان رصد ناظر خودش رو قرار میده هست که توسط آلن هینک طبقه بندی شد و ارائه شد. بر وقت در هر مورد هم یک گزارشی ارائه کرد که چند نفر به این صورت دیدن، چند نفر به اون صورت دیدن و غیره. دنباله بحث رو ادامه بدیم.
با سلام مجدد به یاران عزیزم. در این سناریویی که برای به طور بسیار دقیق و علمی منتجه مجموعه مطالعات و گزارشاتی که در طول چندین سال جمع شده و مورد بررسی و پژوهش اون گروه تحقیق زیر نظارت آلنسینک و جشنواره قرار گرفته، ماجرا خیلی عادی، ماجرایی که میتونه یه نمونه‌ای باشه که برای تمامی کسانی که یه همچین شاهده یه همچین صحنه‌ای بودن اتفاق افتاده باشه و ماجرا از این قراره که یه شخص بسیار عادی که داره زندگی روزمره خودش رو میکنه یک دفعه مشاهده میکنه که یه شیء پرنده ناشناسی بهش نزدیک شد. یعنی اون مثلا تو ماشین خودش نشسته داره میره، جلسه یه شیء پرنده ناشناسی نیمه شب به ماشینش نزدیک میشه و از این لحظه بعد افکار این دگرگون میشه، به هم میریزه، رو شخصیتش اثر میذاره بدون اینکه بفهمه چرا تحت تاثیر قرار میگیره و از این لحظه بعد دیگه به چیز دیگری نمیاندیشه جز اینکه دوباره یه همچین صحنه رو مشاهده بکنه. این نقطه مشترک تمام کسانی که یک همچنین تجربه رو داشتن. بعد در جستجو برمیاد که چجوری ارتباط برقرار بکنه. نهایتاً یه نیروی ناپیدایی دائم افکار اون رو به خودش مشغول میکنه که باید از این راه بری، باید به فلان نقطه بری، نمیدونم فلان، تا یه همچنین مشاهده رو که یک بار داشتی دوباره تجدید بشه و این نهایتاً به اونجا حرکت میکنه، میره به دامنه یک کوهی و تصادفاً وقتی به اونجا میرسه متوجه میشه که عده زیادی شبیه خودش هستن، یعنی کسانی که اونام این تجربه رو داشتن و این احساس رو داشتن که اگر بیان به این نقطه دوباره میتونن این تجربه رو تکرار بکنن. اینا همش مشاهداتی که بارها کسانی که براشون پیش اومده یه همچنین تجربه گزارش کرد. حال بحث علمی وقتی مطرح میشه، دانشمند زمانی وقوع و وجود چیزی رو مورد تقیید قرار میده به لحاظ علمی که بتونه اون رو در آزمایشگاه بار دیگر تجربه بکنه. مثلا اینو که آب در 100 درجه به جوش میاد یا در 10 درجه به جوش میاد، این یه امری که تابع آزمایشه، نیاز به یه دونه حرارت سنج داره که آدم بذاره توی آب و یه دستگاه حرارتی یا اجاق حرارتی آتش که زیر این آب روشن بشه مشخص بکنه که این در چند درجه به جوش میاد. ببرن بالای کوه، بیارن در پس دریا در نقاط مختلف ببرن مشخص بکنن که این نقطه جوش آب کجاست، چقدر. این روش علمیه. اما چیزی که دانشمند نتونه در آزمایشگاه ببره و مورد آزمایش قرار بده نمیتونه در موردش نظر علمی بده. این نکته بسیار مهمه. بسیاری از چیزها در عالم اتفاق میفته که اتفاق افتادنش قابل تردید نیست، اما تکرار پذیری نداره. یعنی تکرار پذیریش در اختیار آدم نیست. مثلا یه شهاب سنگی که از فضا میاد میفته توی زمین، این شهاب سنگی از فضا اومد افتاد تو زمین. حال یه دانشمندی بیاد بگه که من وجود این شهاب سنگ رو قبول نمی کنم به خاطر اینکه نمیتونم خودم یه شهاب سنگ رو بکشونم بندازم تو لابراتوار خودم که بگم که پس این ماجرا چون تکرار شد در آزمایشگاه من پس حقیقت داره. یعنی
فنومن هایی هستند که اتفاق میفتند و وجودشون قابل تردید نیست، اما قابل تکرار توسط خود دانشمند و محقق هم نیستند. مجموعه چیزهایی که خارج از قلمرو به تصرف بشره، یعنی به خصوص از فضا وارد زمین میشه، اینها تکرارش دست بشر نیست. یکی از دلایلی که مسئله اشیاء پرنده غیر زمینی هنوز تبدیل به یک سرفصل علمی نشده همینه، چون توسط دانشمند در آزمایشگاه قابل تکرار نیست. اختیارش دست خودشه، دست دانشمند نیست. حال در واقع دغدغه همه دانشمندان چی بوده؟ همه دانشمندانی که به طور پوزیتیو و واقع گرایانه به مقوله شیء پرنده نگاه کردند، نه اشخاص بدبین که از اول گفتن نه اینا افسانه است کنار بوده، این بوده که چطور بتونند تابع متغیر اراده اون شیء پرنده نباشن که هر وقت اون بخواد ارتباط برقرار بکنه بتونه ارتباط برقرار کنه. یعنی دنبال راهی هستند که خودشون بتونن این ارتباط رو ایجاد بکنن، یعنی تلاش بکنن یه روشی رو پیدا بکنن که از طریق اون روش بتونن اون شیء پرنده رو دعوت به ارتباط بکنن. این نکته بسیار مهمه و این نکته در واقع محور اصلی اون ملاقات از نوع سوم رو تشکیل میده. به همین دلیل شما مشاهده میکنید که در این فیلم، در این سناریو، داستان واقعه که کاملا جنبه علمی و جنبه دقیق و پژوهشی و آزمایشگاهی داره، یک دفعه ابعاد دیگری به خودش میگیره. چه ابعادی؟ اینه که ژک‌واله به عنوان یک کارشناس که در این فیلم یه نفر نقش اون رو بازی میکنه، به این نتیجه میرسه که باید یک زبانی برای تبادل با کسانی که این دستگاه‌های پرنده ناشناس رو درست کردند و به جو زمین می‌فرستنشون و ایجاد ارتباط از طرف خودشون با اشخاص مختلف روی زمین میکنن و غیر و ذالک وجود داشته باشه. باید این زبان رو پیدا کرد. بعد ژک‌واله به این نتیجه میرسه که این زبان باید یک زبان کیهانی باشه، نه یک زبان قراردادی، یک زبانی که نمیتونه زبان انگلیسی باشه یا فارسی باشه یا چینی باشه یا هندی باشه، بلکه یک زبان کیهانی باید باشه. بعد به این نتیجه میرسه که این زبان کیهانی باید زبانی باشه که از ریاضیات درش استفاده شده باشه که در تمامی کیهان در حقیقت برد واحد داره، چون تمام سراسر عالم از قوانین ناظر بر ریاضیات تبعیت میکنه. پس اون زبان کیهانی در واقع یک زبان ریاضی. بعد ژک‌واله به این نتیجه میرسه که این زبان ریاضی برای اینکه در عمل کاربرد داشته باشه به یک بخش خاصی از ریاضیات تعلق داره. یعنی این زبان جبر نیست، این زبان هندسه نیست. پس چه جور زبانیه؟ اونجوری که ابو علی سینا در گفتارهای قبلی یادآوری کردیم، وقتی راجع به فن ریاضی گفتگو میکنه دیگه ریاضی شامل حساب، شامل هندسه است، شامل موسیقی. پس اون زبان کیهانی که با عدد و رقم سر و کار داره، اما در عین حال
کاربرد عامه در سراسر کیهان میتونه داشته باشه چیزی نیست جز علم ریتم، علم ضرب. به همین دلیل ژاکواله میگه اگر ما بتونیم از ریتم و از ضرب استفاده بکنیم به نحوی که اون پایه و مایه اساسی اون ریتم و ضربی که ما استفاده میکنیم جزو الفبای زبان کیهانی باشه، ما زمینیان میتونیم با این کسانی که پشت تکنولوژی بشقاب پرنده یا اشیاء پرنده ناشناس هستن ما ارتباط برقرار کنیم. یعنی ما دعوتشون کنیم که بیان، ما دعوتشون به ارتباط کنیم، ما نقطه قرار ملاقات رو مشخص کنیم و بگیم ما در این نقطه در این زمان منتظر شما هستیم. این چیزی که ژاکواله ارائه میکنه و این زبان رو حالا دنبالش ایجاد بگیریم، یعنی زبان ریتم. به کجا میره؟ ژاکواله میره به هندوستان و در کهن‌ترین اقوام و قبایلی که در گوشه و کنار هندوستان هستن شروع به تحقیق میکنه راجع به ریتم‌هایی که اینها هنگام مراسم عبادی خودشون به کار میگیرن. باهاشون گفتگو میکنه، میگه شما این ریتم رو از کجا یاد گرفتین؟ میگن ما نمیدونیم. هدفتون از به کارگیری این ریتم‌ها چیه؟ انگشتشون رو به آسمون میگیرن برای ایجاد ارتباط با آسمان. به همین دلیل ژاکواله اینا رو جمع میکنه، این ریتم‌ها رو جمع میکنه و یک دایره المعارف برای خودش درست میکنه و میاره به اون مرکز مؤسسه مطالعات فضایی و هوایی خودش و چند تا ریتم پایه‌ای رو استخراج میکنه و بعد در اون نقطه ملاقات مورد نظری که اینا در نظر میگیرند یک دستگاه ارگ الکترونیک بسیار بسیار عظیم قرار میدن که وقتی این ارگ رو مینوازند اکوی صدای این ارگ در سراسر اون کوهستانی که اینا در کوه پایش این لابراتوار رو قرار دادن منعکس میشه با طنین بسیار بسیار زیاد. و از طریق این الفبای ریتم با وزن خاص تلاش میکنن که ارتباط برقرار بکنن و وقتی که با این ریتم معین اون ملودی خاص رو در واقع کامپیوتری که ملحق کردن به اون دستگاه ارگ شروع به نواختن میکنه، یه دفعه سر و کله این اشیاء پرنده ناشناس پیدا میشه که یک در واقع سفینه مادره که طلایه‌دار این سفینه مادر که از کل این کوه چند برابر بزرگتره یک دفعه پیدا میشه و پیش از اون اشیاء پرنده ناشناس کوچکتری به طور مداوم میان و در اون محل میچرخن و غیر وزاله. وقتی این دستگاه شروع میکنه ارگ رو زدن، اون سفینه مادر به همین ترتیب همون ریتم رو جواب میده و هم به طریق خاموش و روشن شدن رنگ‌های مختلف و چراغ‌های مختلف، نورهای مختلف که روش قرار گرفته و هم ارتعاشاتی که در جو تولید میکنه به طوری که کل اون سیستم ارگ و کامپیوتر و اینا همه متلاشی میشه، از کار میفته. و در واقع اینجا متوجه میشیم که ریشه بسیاری از اعمال آیینی که در نقاط مختلف و دورافتاده کره زمین وجود داشته راه به کجا میبره، از کجا نشأت میگیره، هدف از به کارگیری اینها ایجاد ارتباط غیر زمینی با کجا بوده، با چی بوده، به چه ترتیب بوده غیره.
این در واقع مقوله‌ای که شما یه دفعه مشاهده می‌کنید که خیلی چیزها در همدیگه ادغام میشه و بیان میشه و گفته میشه. بعد در این حال ضعف و ناتوانی و عجز بشر رو نشون میده که با تمامی پیشرفت تکنولوژی و غیره و ذالک و فلانش و هر چقدر که خودش رو قوی و مقتدر تصور بکنه در برابر یه دونه سفینه مادر مثلا که یک اندکی ارتعاش صداش رو بالا ببره همه دستگاهاش متلاشی میشه و تمام کارخونه‌های برقش از کار میفته. یعنی دائم با حضور خودشون اینها میخوان عجز ما رو به ما نشون بدن، ناتوانی ما رو به ما نشون بدن که ما هر چقدر که خودمون رو مقتدر، اینا همش دعواهایی که ما خودمون با خودمون میتونیم بکنیم که مثلا ایکس از ایگرگ زورش بیشتره یا از یکی کمتره یا غیر بزاده، اما در سطح کیهانی و در سطح عظیم یونیورسال اصلا مطرح نیست. همه این مجموعه این چیزا اصلا به شمار نمیاد و مطرح نیست. این ملاقات از نوع سوم در واقع این درس رو همراه خودش داره. در فیلمی که در هالیوود درست شده و جدی‌ترین فیلمی که در این زمینه درست شده، فیلم‌های دیگه‌ای که در این مقوله درست شد کاملا جنبه فیکسیون خالص داره. ستار وار، جنگ‌های فضایی غیره، اینا همه تمام حالت در واقع رامبو و تازان بازی و غیر بزاره افکار چیزه. اما این با توجه به اینکه کارشناسان نخبه‌ای که پشت این فیلم بودن و این فیلم درست کردن در واقع حاصل مجموعه تحقیقاتی بود که ظرف 30 سال انجام داده بودن، اما از اون زمان تا حالا 30 سال دیگه گذشته. یعنی الان ما در 2007 و در واقع دقت تحقیقات خیلی زیادتر شده، ضمن ابزرویشن ها و رصد هایی که انجام شده خیلی بیشتر شده. بعد فیلم های بسیار زیادی تهیه شده، اسناد و مدارک بسیار زیاد جدیدی وجود داره که این خیلی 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 زیاد کمک کرده به دقت و تعمیق بررسی این مقوله. البته الان هیله سال هاست که دیگه در میون ما نیست و اما تحقیقات اون و روش اون رو جشنواره ادامه داره و البته خودش روش مستقل داره و ارائه کرده و کتاب‌های بسیار زیادی هم در این زمینه نوشته که یکی از مهمترین بحث تحقیقات جشنواره در واقع رو کردن دست شارلاتان ها یا مجموعه کسانی بودی که خواستند با سوء استفاده از واقعیتی به نام اشیاء پرنده غیر زمینی مردم رو فریب بدن و به دنبال خودشون بکشونن که این مقوله رو در گفتارهای دیگه انشالله مورد بررسی قرار بده. خدا یار و نگهدار.